به نام و یاد خداوند یک به همتا بیننده های خوب تلویزیون آریانا، سلام، وقتتان بخیر. و یکی دیگر از گزارش های ما از ساحه چنداول خوش آمدین. عزیزان گرامی، این خانه مربوط به حفیظ مسگر است فکر میکنم، اگر اشتباه نکنم. خب بی پیر به خرابات مرا و من نمیفهم. پرویزی صاحب سلام، صبحتان بخیر. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خدا. مای نیک و خوب و مای صلح و آرامی در افغانستان. تشکر. ماما خانم هستم رای ما. سلام میکنم برای کل دوستان خود، خاصا برای رادیو تلویزیون آریانا که آمدن تاریخ چنداول زنده میکنن. سپاسگزار هستیم از همکاریشان که ما را در خدمتشان هستیم و همیشه بیادر کوشش میکنیم که با شما برادرها همکار باشیم تا مردم چنداول که زادگاه ما هستن اونا تاریخ خود بفهمن که ما کیها بودیم و در اینجا چی کارا کردن و اونا بدانن که ما فرزندای اونا هستیم. تشکر. کس یک خانم از آمریکا تماس گرفته بودند و خیلی اصرار کردن، بیچاره گفتن که پدرشان به نام حفیظ مسگر فکر کنم. برادرشان حفیظ مسگر که دستکش قطع است، فعلا در خارج می باشند و فامیلش مکمل در خارج است و در اونجا هستند که خانهشان همیجا بود و زندگیشان همیجا پیش می رفت و فعلا کاغا صاحب سید اسماعیل آقا و پالوش خانه سید قصاب آقاست عالمی جبست. ببخشین که اشتباه نکنم، گفتن نام پدرشان غلام سخی مسگر منقبت خان همچنان بودن. بله، بزرگای چنداول زیاد است ولی خود حفیظ مسگر که چندین سال است که ما میبینیم، یگان سال خودش میآمد، یگان سال همشریش میآمد و در می تکیه خانه یا خب میشیشتن به خاطر کیا از تکیه خانه اجدادشان و پدرایشان است، به خاطر ایده می سایه منطقه می آمدن. تشکر. خب ما تانستیم که یولی را تصویر بسازیم. بسیار خانه تنگ آمد، دیوارایشان فرسوده شده، اگرچه کلکینا یگان ذره اما وضعیت قدیمشان زنده است. تا هنوزم میریم بیرون و از قسمت چلخانه‌ای شروع میکنیم. ولی یک چیز بگویم که خود حفیظ که دست شوگار است، فعلا در خارج است، آدم بسیار نیکو و خوب و همکار در سایه چنداول و منطقه که به حساب زادگاهش بود هست و بودن. تشکر. میریم. بله عزیزان گرامی، در گزارش گذشته تا این قسمت ما رسیده بودیم، جایی که زینه ها و همکاری وکیل صاحب ساخته شده و فکر میکنم معرفی چند خانه ای که اینجا وجود داره اینجا رو معرفی میکنه برای ما. پس از او به داخل اولی میریم که 40 خانواده یا 40 فامیل زندگی میکنه، یعنی به نام حویلی 40 خانه‌ای مسما است. بله، تشکر بادم که شما آمدین از تلویزیون جهانی آریانا، از خود تمام جان و افغان صاحب و بزرگایی که در اینجا هست و فیلم برداری میکنه، عکاسی میکنه. جان تشکری. خوشبخت داره که ما و شما فیلم پالی خانه و چی استاد صمد که یکی از مردمای چنداول بودن که حال فعلا خانه خود فروختن، خودشان رفتن. همینجا قرار داریم و کوچه سای سرور آقا که روز بچهش معرفی کرد اینجا هستیم. ولی خوشبختانه که سابقهش براتون میگم، همین جویی که رفته بود دمیر رسته، اینجا درختای توت بوده. همون جویی که لندر آمده بود، همون که از لندر و چرستونی آمده بود، اینجا بغلش مکمل درختای توت بوده و یک قلا به نام قلای زوزو قو، یک برجی بوده دمو پیشتر از این که اونجا تمام مردم میرفته ساتری و بچهای جوان میرفتن میشتن قصه میکرد و خوشبختانه و تمام مردم سایه چنداول دمی کوی که به حساب درختا بوده به او بازی که او بازی میکردن، گودی پران بازی، نیزه بازی و مرغ جنگی
شوق از ما بوده. کال فعلا کفتر بازی است، دندکله کوی گپایی که به حساب شوق بچهای جوان بوده و پیرا و بزرگای ما که بوده در این بالا می رفتن به حساب شاعری و نویسندگی و خطاطی و رسامی اونجا می شیشتن و به هم میله بوده، به خاطر که همش درخت توت بوده، همش درختای میوه بوده و هم میله میکردن و هم همی به حساب همون شوقی که داشتن یا علاقه که داشتن به شاعری و نویسندگی و یا این کار میکنن. و قاریایی که بوده مثل قاری فاخر خدا بیامرز، بسیار قاریای نامدار، قاری نظام و قاریایی که بوده بسیار باز دمی کو میرفتن به خاطر که صدایشان مقبول شود و صدایشان خوب شود و صاف شود، دمی کو میرفتن چیغ میزدن و به حساب چیغ میزدن تا صدایشان دمو حساب قرائت و گپا جور شود و تیار شود. در جمع میله ها ماما خانم بوده؟ ما و خورد بودیم دیگه. شما هم خورد؟ بله. خیلی بریم به چلخانه. شاید با بوده باشه. نه شما که از اونا که رسن تا خورد معلوم میشه. همین اولی چلخانه ای همینجاست. بله اینمی خانه چلخانه است که سلام بر شما. خوش ان شاء الله. چطور هستین؟ شما از اون مردمای قدیمی منطقه. قدیم منطقه زاده ولد من منطقه. خانه شماست؟ دیگه از 4 تا برادر هستن. بله. از پدرایتان هست. پدرم است. بله بله. چطور فامیل میگن اینجا زندگی میکنن؟ خب اینطور که سابقی به نام اولی کران بود. در زمان جنگ و جهاد که ما رفتیم به ایران و مردم وارد شد، باز این مردم از پیش خود چلخانه ای ماندن. چلخانه که نه شاید 16 17 خانه زیاتر نبود. 16 17 خانه. خب میشال داخل بریم؟ شما از جرم دوست دارین ببین از گراج. از امیر بریم خوب است. یالا بفرمایید. و این سمتش خانه بود مکمل حالا چپه شده و سنگکاریش کربلایی صاحب که از ایران آمد دوباره سنگکاری کرد. او دروازه وقاید نبود و او طرف خانه بود که را جور کرده و دیگه از این خانه‌های بسیار سابقه که شاید از 100 سال زیادتر شده باشه، 80 سال زیادتر شده باشه اینجا می باشه که پدر خود کربلایی صاحب یک شخص نیکویی که در سایه منطقه با ما فعلا همکار است، کمک میکنه. این در حال فعلا سرپرستی می 40 خانه‌ای که مشهور است، خودش حالا گفت 17 18 20 فامیل میشینه و او از سابقه 40 فامیلی که میشتن به خاطر فامیل از یا کلان بود. به حساب 4 فامیل بوده یا 4 برادرها بوده که هزار برادرش چقدر بچه بوده چقدر دختر بوده. در اینجا کلشون زندگی می یک اتفاق خاص داشت. چه نارایی؟ نه و یک اتفاق خاص داشت و یک دوستی خاص داشتن. حالا یک زمان شده که به خاطر این شرایط جنگ و گپا کلگی پاش شده و از نیم بچهای کاکای از این خارج است و یک ذریش است. این درختایش که است بسیار از سابقه کسش نوشنده اونو درخت که بریده از سابقه. و خانه های از یارم که به شما میتونه که پیشتر به یالله خانه هایش بیاین ببینید. خانه هایش بسیار از سابقه و هر گوشه خانهش از 4 فامیل 5 فامیل زیادتر میشینه و میخیزه و زندگی میکنه. کتارای قدیم چقدر مقبول بود تختایی؟ این کتارای سابقهش هست، دروازه ورسی سابقه است. این بالا که شما میبینید این اصلا برنده است. فعلا هم فامیل زندگی میکنه. حالا فعلا 17 یا 20 فامیل در اینجا زندگی میکنه، شاید حتی 30 فامیل زندگی کنه به خاطر که یک عکس هم چپه شد دیگهش مانده. ولی خوشبختانه که ما بریم بس خوی اخلاق کربلایی است یا آفرینش که 30 فامیل یا 20 فامیل یا 25 فامیل اداره میکنه و میگه با اولاد و فامیل که هر فامیل میشینه. کربلایی صاحب در کدام قسمت خودتان زندگی میکنید؟ در خانه میشینم. اون خانه روبرو؟ بله. این قسمت از کاکای مسک به نام حاج عبدالله خدا مرحوم. خودشان ساختن؟ چپه شد اونا ایران بودن. اولادشان ساختن؟ نه ما خودم ساخته میرن. ما که از ایران آمده میره. فعلا در کراز دیگه بخشا. در کرای است. اولی نام خدا کلان است. اولی سایش کلان است. بله بله. چقدر میای حدوداً؟ اون شاید 12 بشه به. 12 بشه. این درخت ها قدیمی نیست معلوم میشه. این شاید قدیمی باشه. که خشکیده شده است که بریده شده است یا سابقه است. حتما در جنگا کس نبود آبته. حتما شاید دیگه باز خوب باز یا سالنگاری میگن. شما دوره طفولیتتون هم اینجا سپری شد. ما اینجا به دنیا آمدیم، اینجا کلان شدیم. همینجا به حساب خانم گرفتیم، باز جنگ جدال شد رفتیم اون طرف ایران. اون زمان خانه خیلی مقبول و مفشن بودن. جوان بودن. بله ما طفل بودیم جوان بودن. این ساحل کو اصلا خانه نبود. ما در ساحل کو می رفتیم یخمالک می زدیم، سرجه می زدیم بالا تا اینجا یک جوی او بود. جوی او یاد شما می؟ بله. آب پاک. آب پاک در چیز می رفت در بالسار. باز اینجا می
فامیلای خانه که بسیار بشتوک داشتن لطای بچه‌هاشون می‌برد جوی میشد باز از کلا تیر میشد به خاطر که بسیار کس اول کش نکنه یا خرابی نکنه باز یارو پیش میکردن باز نمیماندن که بسیار اینجا کنه بچه‌ها رو بشوین یا خوب یادمه این درختای چنار بود بغل چیز شاف پشت شفاخانه درختای چنار بودن بله تشکر شما خواهش میکنم میریم آقا بریم این خانه آقا صاحب مرحوم پدر مرزالی که برادرش آقا رضا میشینه فعلا این خانه شان است و او خانه علی خان جان علی که بچه حال فعلا در خارج است نواسش خارج این خانه پختکاری به نام کلچپزا مشهوره و خانه کلچپزاست که امیر محمدشون زندگی میکنه گوپالیش هم از اماست و او خانه قاری صاحب سهرابه اونو خانه دو منزله نه یک منزله ایره گفتم از امیر محمد کلچپز است خیلی اسکی است یا از اماست تقیب و امیر محمد و خارج است تنها یک امیر محمد در اینجا مونده کلچپز است بسیار آدم نیک و خوب است من که میگم ورزش بکن نفس سوخت والا نفسم نمیسوده ولی ریسته کوچه آمدم کوچه قدیمی است باش این کوچه که تو بالا میری این بغل تکیه خانه چاچا قربان است بله چاچا پالوی از این خانه چیستک غلام سخی خان که بچهش به حساب چیستک کارشناس است که اون میشناسید در تلویزیون است آقا حکمتی ها و بالاترش خانه سیزرگر آقاست که از مسابقه داراست دیگهش خود نو جور شده و دیگه ولی اوست داره که میریم پیشتر خانه غلام جان است که حالا خدا ببخشه اسماعیل هم فوت کرده یک رضایش زنده است آقای مونس که مشهور با آقای مونس است که او زنده است در اینجا زندگی میکنه که باز ما شما در او درک رفتیم باز دیرش نشان میدیم عملی خوب است و اینی که نانبایی که جور شده کاکا سلام چطور هستی؟ جان جور است میگن که از مردمای قدیم هستین شما جور باشه نام مردای قدیم. کدام از خانه تان؟ خانه ما بالاست بالاتر بله چند سال است اینجا زندگی میکنین؟ یگان 60 سال 70 سال می 60 70 سال از جوی بالا او خوردین؟ آی جوی او میرفت اینجا ما اینجا اینی جوی او میرفت اینم اینجا جوی بود؟ آی میرفتی شودا این شودا اما قو بود یک بغل بود؟ قو بود بله مردم میشت کالا میش دیواره بود دیوار حال اینجا جای یک جای پایینی چاینک و گلاس و ظرفا را میشتند نه چای بر سماد در میداد دی کاسه کالا میشست روی گیری گپا نبود نه گپا نبود بسیار مردم حرامزادگی هم نبود حال این چیزای کمک چی شده محترم دیگه صدتان خوب است بسیار تشکر زنده باشین شما در دوره جوانی چی کارا میکردین؟ والا در دوره جوانی 7 سال عسکری کردیم 7 سال عسکری کردین دی کوچه ها یگان راگیری و گپا بود تو زمان اون زمان نه والا این حال امنیت بیخی فوق العاده حال امنیت هیچ کسی نه حال بسیار یک درجه حال اوضاع خراب است تشکر مقابل تشکر زنده باشین و یادم نره که این تکیه خانه لالا شیر است اولین تکیه ببخشید همشیره شما یا این طرف بیاین این تکیه خانه لالا شیر اولین تکیه خانه بود که در شاید یا سیومی باشه یا چهارمی تکیه خانه بود که مردم سینه میزد که استاد نظیر یا اینجا میشیشت که به حساب بیادرزادای یا نواسای لالا شیر بود که اینجا یک تکیه خانه بود اینجا تمام چیز تخریب شده دوباره بازسازی میکنن نوسازی میکنن تا آخر تکیه خانه لالا شیر است و همچنان این خانه زیایی که مدیر تعلیم تربیه بود این خانه شان است که از پدرش است که پدرش فوت کرده اینمی از اموی تامیجه این خانه بود اینی به خاطر که دیوال چپاش خانه هم تخریب شده مکمل و او طرفترش هم مربوط به مینا بودن نه خانه آجی قنبر موتروان است موتروان در اون زمان کس موتر هم می داشت دیگه این موتروان کم از کم سند همه موتروان
که کم از کم 80-85 ساله بود که فوت کرد. یگان 12 سالم شده، شاید از 100 سالم زیادتر شده باشه که در اوج است. و این خانه کسی است که خودش در چیز خارج است، ولی قاری صاحب سهراب کسی است که تمام طفلای این منطقه را او قایتم درس میداد. حالا بیچاره حل شده، سنش هم شاید از چیز کم 90 بالا باشه که شاگردای از او حتی این ماماخان و دیگه بزرگاست که این ما خود از این بسیار ضعیف و از قاری صاحب سهراب کجا هستن؟ شاید همینجا باشه. داخل سن خانه؟ خب فلج هستن؟ بله فعلا فلج است. باشه ببینیمشان. حداقل عیادت هم میشه. بسیار تبارز کننده. شما شاگردشون بودین؟ ما شاگردش بودیم بله. این مسجد قلعه خواب هستن؟ خیر پیش میریم. ولی شل شد در اونجا افتاده. اینی خانه سید انور انور. اینی خانه؟ از اینجا تا اونجا کال حاجی ناصر گرفته و پالوش هم از امو بود. 3 اولیدت برای این خانه جین که ببینیم اول مربوط کی میشد؟ سید انور بود. به نام انور بود که بچه‌اش خالد یا بود که خالد یا در خارج است و 3-4 یک بچه داشت. 2 بچه داشت، یک شهید شد، یک دیگه‌اش بود و 3 دختر یا 4 دختر داشت که دخترایش هم حال فعلا زیادترش خارج است. 1-2 تاش اگه در کابل باشه، یکیش نه دیگه در خارج است. بسیار خوب. یا همچنان وقتی صاحب علی دوست مری وکی صاحب بین سلام، شما خوب هستین؟ خیر جان تونجور است. وکی صاحب علی دوست کسی است که دمیسای بالاکو وکیل است و همین کمک هایی که ما بهتون گفتم که کسی کانکریت و سمت و یارا که مشترکن با همکاری یکی دیگه کار کردیم همین سر جور کردیم. معلوم میشه مشکل مردم حل شده از نگاه سرک و جوی و پل و بعض گپای دیگه. 50% مشکل مردم حل شده، 50% مشکل دارن. بعضی مشکلات کمبودات هست، انشالله اگر دولت آرامش شد میشه انشالله. نسبت به 30-40 سال پیش خود تغییر کرده این منطقه؟ بله به 30-40 سال پیش 50% 60% تغییر کرده. منطقه الحمدلله خوب شده. اینجا خامه بود، پخته شده. بعضی جوی وجود نداشت. جوی وجود نداشت، آبره وجود نداشت. برق هم داره مردم. برق شام خوب است، برق هم داره. منتها فعلا که برق عمومی کم است، یک مقدار مشکل داره. خب دیگه مشکل حکومت هست که 20 سال میگذره تا هنوز کابل نتونستن 24 ساعت برق بده. اینطور است که ما یک خوشبختی را بگویم که برق ما را دولت جور نکرده. ما در زمان طالبان 2.5 سال خود ما دویدیم، برج جور کردیم، برق جور کردیم، ماوین برج جور کردیم، مای سویچ خشک، تمام لاین ما از پول مردمی خریدیم که تا این میالم ما مصرف همین سایه و برج و گپای خود ما کردیم که حتی ما برج نداشتیم. در زمان جنگا کل برج ما را برده بود، رسان ملای ما را برده بود و من 2.5 سال دویدم تا که برق سایه قلعه هزارا و بالاکو یار جور کرده. بسیار خوب. و همچنان اون روبرو که می‌بینین خانه عجیب بگوین برای ما. معلوم میشه داشت بسیار قدیمی. بسیار از سابقه از سید نانبای مشهور بود که در الان فعالیت دارن؟ بله دارن و در زمان سابق ای داشت مصاحبش همه تو که بر آمده بود دستخانه کردن و پیسویاش شهید ساختن گم شدن رفت خود ندیدیم مردم نه مرده شدید نه زنده شد. ای داشت آل بچه‌اش تقی آقا و یاسر که نمی داشت کم از کم شاید که 80 سال 90 سال ای داشت از که عمر ای داشت است که آقای سیدانبای مشهور بچه‌اش سید تقی آقا و یا در خارج است ای داشت پیش می برد و کار میکنه. فعلا شما کرا گرفتین؟ بله کرا مایی. چند باشه کرایه ازی؟ کرایش 5000 افغانی است. 5000؟ این شرایط باید که کرا کم باشه. یه طور است که اگر یک خانه باشه حالا میفهمی که شرایط است که 5000 4000 کرایه خانه یا فکر کنی که خانه است. چطور مردم میارن نان بر پختن؟ خوب است شکر است. چند نفر کار میکنین؟ 2 نفر. 2 نفر. بس ممرای بدری خوردم. بسیار خوب بسیار خوب. و این نانایشون است که اون نانای قدیمی پشت دار بتین سرخ کده یا نه؟ این پشتای سرخ باشه در چای صبح خوب مزه میده. داشت بسیار نان مزه‌دار. زنا بود یک عادت داره نه شما رو یاد میگم پشتکایش سرخ کن. پشتایش سرخ کن بله. یک چیز براتون بگویم که تنها این نان پخته نمیکنه. یگان روت و بولانیایی که ما شما تندوری میگفتیم سابق این چیزها رو میاد جور میکنن و به مردم به توزیع میکنن میتن. بسیار خوب بریم.
و ما و شما که در سمت کوی قلعه هزارا هستیم. اینی خانه تکیه خانه چاچا قربان است. بیشتر براتون گفتم کمی بالا که بریم. ما و شما این تکیه خانه خانه رنگ آبی که داره اینی که هیچ رنگ نشده. این پلستر کاری این خانه چاچا قربان است. پالیش هم که گفتم از غلام سخی است. روبرو از یایای مونس. یایای مونس کسی است که هم صلواتگوی است و او پدرش سابقه دار چندول است و قزلباشای چندول است. و این تکیه خانه اصلا مشتباست. این تکیه خانه این تکیه خانه شاید سوم یا دوم یا چهارم تکیه خانه باشه که در سمت چندول بودن که مسئول از این امیر محمد خان بود موتروان کلینر بنا و نگران بود از چی که بود به نام مشهور بود که بچه شوروز عبدالله آقا مصاحبه کرده چی قرطای چندول و این تکیه خانه بسیار سابقه است. خدا ببخشه بسم الله پیش می برد بعد از پدر خود، بعد از او بچهش قنبر پیش می برد، حال خود عبدالله جان پیش می بره که یک تکیه خانه بسیار سابقه داره ایسا است. و اونو خدا ببخشه خانه وکیل سبتی قفزلی است که خودش فوت کرده، بچهش حاله است دیگه، بچهش در خارج است، نواسایش در خارج است که او زندگی خود همین خانه پختکاری پالش آبیک است و او خانه و پالش خانه عبدالمحمدشان است. او خانه است که به حساب خود وکیل فوت کرده و اولادش هم اینجا زندگی میکنه. بسیار خوب. بریم پایین. و این خانه یادم نره این که خانه باز چرچایی. نگوید این خانه چیست زلگای که امو سید قصابه که من گفتمتون این بچه شال اینجا زندگی میکنه، خانه خود جور کرده، از اونجا آمدن به اینجا. همون سید قصاب آقا که شما خانه خانه خریدین. سید قصاب آقا اینجا زندگی میکنه که نواسای سید قصاب آقا اینجاست. و یک یادم نره که ملایی که در قلعه هزارای چندول بود به نام قال بچه سید شریف آقای اخلاقی است، به نام پدرش آقا بابا میگفت چی میگفت اینمی خانهش است که حال فعلا زندگیشون دمیجاست. این خانه از اماست که پدرش سابق ملا بود در مسجد قلعه هزارا، میگن قرآن شریف درس میداد در وقتای سابق. و این مسجد هم قدامت تاریخی داره. نه این مسجد در زمان وکیل صاحب ایدری که سهم وکیله که به حساب علی دوست هم خود دیدن بعد از او افضلی منزل دویش شروع کرد و این بغلش فعلا وکیل صاحب علی دو شروع کرد. با کمک همکاری مردم ساخته شده. با کمک همکاری مردم و همچنان وکیل صاحب قاری ایدری تقی قاری ایدری این ساخته شده و این مسجد هم به حساب مغسل خانه و تشناب یایش است و این سونم کتابخانه و یایش است که اینجا جور شده. ولی این کوچه هر قدر بالا بریم کوچه دیگه تا مستر پیشتر که یادآوری کردیم خانه غلام سخی شاه نموز که همون بچه‌ای که پیشتر گفتیم اون مصطفی جان هم بچه از همون پدرزاده غلام سخی است آقا مصطفی. و این خانه که هست نو جور شده. این خانه نو جور یا شده. نو جور شده. خیلی نیاز نیست بالا بریم. نه دیگه خانه است که سابقه یک رمی چند خانه بود که داشت که براتون گفتم و او بغل جوی بود و درختای که میگفتن درختای سابقه چنار داشت و توت داشت و این گپا داشت. این از همون درختاش. بسیار خوب. سلام. سلام علیکم. شما خوب هستین؟ شما از همون پدر در این منطقه از پدر در این منطقه هستیم ما. بله. پدر کلان از اینا وکیل؟ پدر کلانشان وکیل عتیق. بله. حال کجا هستن؟ فوت کردن. فوت کردن؟ بله. خدا مغفرتشان کنه. زنده باشن. زنده باشن. این خانه سیزامن آقا مصطفی ولایت دایکندی بود و از حالا خانهش است و فعلا خودشان کوچ کردم سایشان و اینجا خانه کریم جان است. کریمه که به حساب خودشان است و رفته و یکی از تاریخچه‌های چندول و جایی که بسیار بزرگا بود که اونجا بازخانه آمد نوری است کورا براتون میگم. این خانه دکتر صاحب است که خود دکتر صاحب در شفاخانه دکتر بود. شفاخانه ابن سینا ما شما گندنای سابق ابن سینا امروز اینی خانه بود. این خانه فکر میکنم جدیدن ساخته شده. جدید ساخته شده و خود از آن فوت کرد و خانهش هم پیش برادرش هست. این سرک ها پخته نبود تو زمان. هیچی سرک نبود. این سرک ما پسان ساختیم. اما این درخت بود. درخت ها خود اون از سابق بوده دیگه. دمی افغانستان جا درخت توت می باشه ماما.
بله بله درخت های مردم افغانستان زیاد توتخور بودن. خور بودن، در غیر سایش خوب است. بله. سایه داره. خوب سایه داره. خب یک در خرابی داره وقت پایین میفته کس جوی بود بالا با او خاطر اونها در سایه درخت پیاده گل دوت میتکاندن و یخش میکردن میخوردن. و یک چیز برای شما بگویم که این سایه سبز بود که ما میخواستیم درخت بشانیم، ولی بدبختانه که یک نفر حال دعوا داره که من میخوام خانه جور کنم تو کنم مانده و این سینا را ما توسط مسیح هابیتات و آقاخان و با کمک شاروالی و نایه و مردم کمک کرده که ما را ساختیم. همین کل زینا و سرکار که میبینیم بی همکاری نمیشد. این خانه یک استاد است، اینمی پختکاری؟ خانه استاد است که نو جور کرده. یعنی خانه این استاد از سابق بود یا نه از سابق نبوده. همین چند از کس دیگه بوده خریده و دوباره جور از کرده. آمد نوری از بابا کلان یا نکیش یا از اجدادش بوده که خود آمد نوری هم اما پخش قدیمی هم تا هنوز باقی مانده. یه سابق است. اینی خانه آمد نوری. آمد نوری این خانهش نیست بلکه استاد بزرگوار ما. 11 نفر در این خانه شریک است. 11 نفر. این اولی بسیار کلانه و فعلا اون فروختن برای کرام نفر ما خبر ندارم. فروختن. اینمی خانه آمد نوری است. بعد از مرده آمد نوری کار شده. بهترین اتاقای افغانستان در رسانه‌ها که کار میکنن جوانا حتما یک روز افتخار شاگردیشون داره که افتخار شاگردیشون ما هم حدوداً یک مدت داشتیم. و اونو خانه بالا را که میبینین خانه عفیز بود. این آبی؟ عفیز بود که باز مردم او را کشیدن و با یک مشکل باز پسان هر کس خریده رفت و این خانه از امو بود که عفیز شاید با سابقه دارا میشناخت و وظیفه‌اش چی بود چی کار بود. بله. این خانه حاجی سندوس. اینی سه دکان کس؟ دکان گرفته تا لب سرک. بله. و این خانه حاجی سندو کسی بود که چطور صندوق میگفتن؟ به خاطر که عبدالواحد نامش بود و تخلص صندوق بود. حتی در زمان جنگایی که داخلی و خارجی گفته ما و شما که در کابل شد این دمیجا زندگی میکرد. بله. 2 زن داشت یا 3 زن داشت اینجا زندگی میکرد با فامیل خود. پسان میگن که جنگال بود و این کسی بود که از مردم هزاره بود ولی هزارای کابل شیشته کابلی کابل نشین. عمر خود در اینجا تیر کرده بود و این خانه آجی صرف صندوق. خب این دیوار دیگه دیوار گندناست. این شفاخانه گندنا و ما چرا سیلبردار را جور کردیم به خاطر که در سال در سال 72 چند بود 72 بود یک سیل آمد. این سیل 81 نفر شهید ساخت و یه سیلبرد نبود اینجا. ما به مو خاطر کوشش کردیم که یک سیلبرد جور کنیم در دریا وصل کنیم تا این خانه نجات بیافته. اگر این سیلبرد کرما مسیح هابیتات جور نمیکرد شاید که تمام خانه در خطر می بود. ولی خوشبختانه که دمو سایه قرطایی که ما و شما بردیم اونجا چاک کرده بود آقا خان چایش از بین بردیم و در دریای کابل وصل کردیم. این خانه ما کم واره نجات یافت. در می روزای نزدیک بخیر مسیح آقا خان کرما وعده کرده که ما تمام سایر اثر سنگفرش و سنگکاری میکنیم مشکل میشه. خدا خیر دنیا و آخرت برشان بده که بتونیم کمک شه و ایسا جور شه. بسیار خوب. این خانه هم دیگه مربوط به مو حاجی صاحب صندوق حاجی صاحب صندوق یک آدم بسیار بزرگواره که بچهای شیلن در خارج و داخل زیاد است و اینمیجا بسیار یک اولی کلان است که شاید کم از کم در قایده هم 40 خانه اولیش باشه که اینجا زندگی میکنه. خب پایان گزارش امروز ما همچنان رسیده. ما کجاها را تانستیم خلاص بکنیم و کجاها مانده. این که کجاها مانده خود زیاد است. ما تانستیم قرطای چندوله خلاص بکنیم. بله ما از قلعه هزارا یا قلعه زهرا شروع کردیم بغل شفاخانه ابن سینا رفتیم قرطای چندول یا قرطهای چندول. قرطهای چندول خلاص شد رفتیم چارسو یا چارسوق چندول خلاص شد آمدیم بغل شاه نجف شروع کردیم گزارش تا الا در بغل شفاخانه ابن سینا که سایه بالاکوی قلعه هزارا بالاکوی قرطا و بغل شاه نجف ما گزارش خود کردیم. بعد از این بخیر تو که دو خوردیم میریم کوچه انجینر سرفیروز که انجینر سرفیروز کی بود چی کرد. بعد هم مدریم درو که آخرین خانه اکبر جان که رئیس شورا سیلن که آقای شکرم جان نام داشت. بعد از اون میریم در خانه کسی که بزرگوار سایه نای اول بود که اسلم اکرمی شاروال کابل بود. خانه پدریش دمیجا بود.
بازور ما و شما گزارش میتیم تکیه خانه لالاشیر یارم دیده باز ما و شما میریم در دیگه منطقه با صحبت میکنیم. تشکر. تشکر کاکا خان از شما هم تشکر. قربانتان زنده باشین. باز میبینیم انشالله روز دیگه. یک چیز پیام دارم که هر دوستای ما که در خارج است به خاطر که ما سند ما است یک 50 ساله چیزایی را که به حساب یاد ما میره خوبه که ما را یاد بده که ما بتونیم در گزارش های بعدی او را یک پیش کنیم و پیشنهاد خود پیش کنیم و بگوییم که اینجا چی بود. ولی من یک چیز براتون میگم که باز یادتون نره که اینجا یک دانه چی بود، سرای بود، سرای بسیار کلان به نام سرای روغن که اینجا تمام از اطراف روغنا و مسکه و قیماق و شیر و گپ سخن میامد در این سرای. در این سرای انتقال داده میشه به دیگه اطرافا و سایه و منطقه شهر کابل که ایام این سرک است ولی جایش نشانیش مونده. تشکر باز. تشکر، زنده باش. عزیزان گرامی، بیننده های خوب تلویزیون آریانا، یک دنیا تشکر از شمایی که تا این لحظه بیننده یک گزارش شما بودین. فراموش نکنین شما میتونین به ما پیام بفرستین، شما میتونین که کامنت بگذارین در لابلایی که ما گزارش های چنداول را به نشر میسپاریم. تمام چنداول را وعده کردیم که به معرفی میگیریم. در لابلا بعضی گزارش ها از بعض بخش های دیگه همچنان می داشته باشیم. پیام های یک تعداد دوستا به ما رسیدن: حصه دوم خیرخانه، سرک 2 شاه شهید نزدیک برج برق، پروان سوم، همچنان تانگتیل شهر نو، اینی بخش ها یادآور شدن. ما لیست کردیم، انشالله از اونجا هم گزارش میگیریم. بر ما کامنت بگذارین، از طریق اینستاگرام میتونین ما را فالو بکنین و پیام بفرستین. حتی شما در اینستاگرام تلویزیون آریانا میتونین پیام بفرستین، در اینستاگرام خود ما میتونین شما پیام بفرستین و نظریاتتون رو با ما شریک بسازین. در لابلا انشالله که در نظر گرفته گزارش تهیه میکنیم. اما معرفی چنداول به گونه تخصصیش نیست. ما فقط کوچه های چنداول و بخش های چنداول را تصویر میسازیم، در لابلا اندک صحبت هم میکنیم. حالا هم شما کم بود بگوییم، حالا هم شما و استودیوی صبح زندگی، در حالی که برنامه صبح زندگی نیست، گزارش ویژه یوتیوب است. وقتان خوش، خداحافظ. تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین، اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین، اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین، پس ما را سابسکرایب بکنین.